بیاین داستان طفلی را بشنوین که چقدر از الله تبارک و تعالی می‌ترسد. روزی بهلول دانا از راه تیر می شود و می رود می بیند که چند طفل مشغول بازی هست و یک طفل گوشه نشسته و تنها اونجا نشسته در حال فکر کردن است. بهلول پیش آن طفلی که تنها نشسته می رود و پرسان می‌کند تو چرا مشغول بازی نمیشی؟ تو چرا با این همسنیانت بازی نمی‌کنی؟ طفل برایش میگوید که ای بهلول دانا، الله تبارک و تعالی می‌فرماید که شما را من به خاطر بازی کردن و به خاطر بیهوده پیدا نکردم، شما را به خاطر عبادت خود پیدا کردم و این بازی کردن بیهودگی است. بهلول دانا می‌داند که این طفل خیلی هوشیار است. برایش میگوید که من را چند نصیحتی بکن. این طفل برایش میگوید که ای مسافر، سفر تو خیلی طولانی هست، تو برای خود توشه و اعمال زیاد جمع کن تا اینکه در اون سفر در نمانی. بهلول وقتی این گپ را میشنود خیلی متاثر می شود و خود طفل چشمانش به گریه می شود. بهلول برای طفل میگوید ای طفلک نازنین، تو خود هنوز سن تو خرد است، تو چرا اینقدر از الله تبارک و تعالی میترسی؟ تو خود معصوم هستی، تو خود تا به حال هیچ گناهی انجام ندادی. طفل میگوید که ای بهلول دانا، مادر من وقتی که در خانه آتش میکند من میبینم که اول با چوبک های خرد خرد آتش را روشن میکند و بعد چوب های بزرگ را در آتش میاندازد و من هم میترسم روز قیامت الله تبارک و تعالی اول از ما طفل ها آتش دوزخ را روشن نکند و بعد بزرگسالان را بیاندازد. ببین این طفل چرا برش قیاس کرده است، چقدر از الله تبارک و تعالی میترسد. پس بیای ما هم همچون طفلی از الله تبارک و تعالی بترسیم.